اینجا کوپنهاگن پایتخت دانمارکه و امروز قرار روزمون رو با 50 یورو به سر ببریم. جالب بدونید که واحد پول دانمارک کرون دانمارکه و هر کرون دانمارک برابر با 13 سنت. اول از همه ما نیاز به تیکت روزانه تو این شهر داریم و تیکت روزانه برای حمل و نقل برای 24 ساعت توی کوپنهاگن قیمتش 80 کرون دانمارک یا تقریبا 10 یورو 70 سنت هستش و این 10 یورو 70 سنت اگه از این 50 یورو کم کنیم 39 یورو 30 سنت ما بودجه داریم. آرمان ببین اول از همه این کارت سفیده رو تو بردار، این کارت برای توه و منم این کارت رو برمیدارم و از همین الان ما باید بریم صبحونه، نهار، شام برای کل روز و یه تفریح هم انجام بدیم اینجا. آقا اول از همه بریم برای یه صبحونه خوشمزه. اون ورمون یه خیابون خیلی قشنگیه، بریم ببینیم که اونجا میتونیم صبحونه چیزی بزنیم به بدن. آقا من همین یه ایده زد بزنم. آرمان ببین یه دوربین به این گنده همراهمون هست. بعضی اونجایی که بودجمون کمه میتونیم عکاسی خیابونی بشیم. اوکی بعدی آقا من یه دونه کافی خیلی خوشگل دیدم. تو میخوای بری یا من؟ برو تو برو. من برم؟ اوکی. تو هم برو صبحونه تو بزن. کجا هم دیگه رو ببینیم؟ سر همین خیابون. باش بریم ببینیم کی برنده میشه. آرمان بودجه 40 یورو حواست باشه. ببین من تخفیف میگیرم از اینا. برو باش. خب بچه‌ها مهران رفت داخل اون کافیه که اونجاست، اینا داره میره تو. منم برم یه جا رو پیدا کنم که بتونم یه چیز خیلی ارزون بگیرم بخورم. اگر بتونم اینجاها یه دونه کافی شاپ ارزون پیدا کنم سری میچپم تو چون خیلی هوا سرده. بچه‌ها ما اومدیم داخل این رستورانه و آقا چی بهتر از شیرینی دانمارکی؟ قرار شد که یه شیرینی مخصوص دانمارکی بهم بدن علاوه یه کاپوچینو. صبحونه رو من همیشه سبک میزنم ولی نهارمون رو میریم نهار خیلی خوشمزه میزنیم به بدن. شام هم سعی می‌کنیم سبک بزنیم چون دیگه پولی برامون نمیمونه. بچه‌ها یه جا رو پیدا کردم که عکس بستنی زده. الان تو این سرما کی بستنی می‌خوره؟ بریم تا اون تاش ببینیم چی پیدا میشه. خیلی هوا سرده، خیلی سرده، دارم یخ میزنم. یو بچه‌ها من خیلی راه اومدم اون قسمت بازار کلا گشتم ولی خب چیز خاصی پیدا نکردم. یهو چشم خورد به اینجا یه کافی شاپه. بریم که ببینیم چی داره توش. لیتس گو. Hi. Here we go. Thank you very much. Cinema roll. Yes. This for the YouTube channel. Yes. What is your name? I'll give you later maybe. Okay. Thank you very much. صبحونمون هم اومد. آقا خودتون ببینید یه دونه کاپوچینوی خوشمزه علاوه یه دونه از این شیرینی که احساس می‌کنم شیرینی دانمارکی. پایه دوربین من چرا اینجوریه؟ یه دونه از این بیسکویت‌ها برامون آوردن. دیگه صبحونه از این بهتر نداریم که البته معلومه 100% املت خیلی از این بهتره ولی خب پولمون نمیرسه. کنجکاو هم ببینم آرمان چی خریده برای صبحونه. بچه‌ها یه کافی گرفتیم ما. یه جای خیلی خوشگله بچه‌ها. میز بیلیارد داره. خیلی جای باحالیه به نظر من. اینم آقای مهربانی که برامون کافی داد. اوکی تانک یو. ما صبحونمون هم خوردیم شد 85 کرون. بعد من الان که به یورو حساب کردم یه دونه کاپوچینو به علاوه این شیرینیه با من 11 یورو 40 سنت آب افتاد. این کارت بخوره تو این شکمم. چرا من رفتم تو این مغازه؟ بودجه من الان خیلی کمه. 11 یورو 40 سنت تقریبا 10 یورو هم که میره برای تیکت روزانه. یعنی چیزی برای من نمیمونه دیگه. 26 یورو پول برام مونده و 26 یورو برای تفریح و برای نهار و شام خیلی کمه. پس مجبورم تفریحمو یه تفریح انتخاب کنم که مثلا بابتش هیچ پول ندم. بعد نهارم مثلا یه جا برم یه جای دور افتاده جای توریستی نباشه که جنس پنساشون ارزون باشه یه نهار الکی بزنم به بدن و شامم دیگه واقعا نمیدونم چیکارش کنم. بچه‌ها من الان از در کافی اومدم بیرون. حدود 25 کرون دانمارک شد که یه دونه کافی زدم چون چیز خاصی دیگه هم نداشت. بیشتر آبجو و مشروبات الکلی بیشتر داشت. ما هم که اصلا اهل مشروبات الکلی نیستیم. تا یه دونه کافی بزنم حداقل بتونم روزمو پر انرژی شروع کنم و اینکه بریم سمت مهران بریم ببینیم که مهران چی کار کرده. Let's go. آقا آرمان هم اومد سمتون. آرمان من بهت نمیگم چقدر پول دادم ولی کردن تو پاچم. فکر کنم برنده تو میشی. نمیگم بهت. تو هم نگو دیگه. بذار آخر ویدیو میفهمی. ولی منو کردن تو پاچم. برای تو زیاد شد نسبت به برلین؟ نه اوکی بود. ای دهنش سرویس برای من تازه می‌خواستم برم مکدونالد این پشت بود. بعد دیگه این خورد تو سر رامو دیگه. حالا تقریبا ساعت 12 ظهره. یه جای تفریح باید بریم. به نظرت کجا بریم تفریح کنیم؟ ببین با این آپشنایی که من دارم من بعد یه جا برم که پول خرج نکنم. مثلا اینجا یه دونه آکواریوم خیلی خفن داره. یه دونه موزه داره، یه دونه باغ داره. ولی همش ورودی داره. آره ورودی داره. بعدش اینه مثلا آکواریوم ورودیش 30 یورو میشه. من بعد یه جا برم آسمان خدا میشه کرد. زیر آسمان خدا این پشت ببین بچه‌ها همه توریستا اومدن اینجا دارن عکس میگیرن. چه تفریح بهتر از همین. ما میریم توی خیابون خیلی قشنگ پیاده روی میکنیم. این آتیشای رستورانا رو میبینی اونجا خودمون رو گرم میکنیم و میشینیم لب آب. تفریحمون رو بیا اینجا به سر ببریم چون که اینجوری که معلومه من حتی اگه باهات تفریحم پول ندم فکر کنم نهار و شام خیلی دیگه فقیر بشم. میتونم کمکت کنم. حالا بعد به فکر خودت
باشی چالش وقت ما دیگه رفاقت تو اون داره دیگه. خب بده من یه 10 یورو ندارم برام. ای درش سه شغل جدید آرمان داره از مردم عکس میگیره ای دهنت سرویس پول در نیاره از این یه وقت بذار من برم دخالت کنم من پول بگیرم no problem one picture 5 euro خبرات بیزنس در بیارم آره پول بگیری بلاش. مهران من دیگه بعد اینجا زندگیمو شروع کنم اصلا میالا شغلم پیدا عکاس خیابونی بعد بشی خیابونی شدم من دیگه پولم میگیرم مردم اینجا بچه آشنا اینا رستوران هر جا خاصی سفارش کنم ارزون باد یه لحظه چند ساعت تو این شهری نیم ساعت آقا این رو ببینید چند رستورانه ولی اینجا من غذا نمیخورم اینجا تا ته کلا سرمون میذارم ولی خب بچه‌ها خیابونش خیلی خفنه دیگه واقعا تفریح زیباییه دیگه چون دیگه قبول کنید اینم یه تفریح حساب میشه پول ندارم تفریح کنم آقا به خدا ما از ایران زدیم بیرون هر چیزی میبینیم یاد ایران میافتیم آهنگ پدرخوانده در مرکز دانمارک آرمان تو الان برای تفریح میخوای چیکار کنی من یه دونه این کشتی‌ها پیدا کردم اینجا این بغله آره تو این رودخونه حرکت میکنه و شهر کوپنهاگن رو بهمون نشون میده و توضیحات میده و اینا من میخوام برم سوارمون میخوام برم تفریح کنم بچه این کشتی هست قیمتش هم فکر کنم 120 تا 125 کرونه ولی الان دقیقاً میفهمیم من پولشو ندارم بهتره من نیام برو نه اوکی دنیا دو روزه برو اشغالشو بکن برو بریم به خدا بچه‌ها من خودم خیلی دوست دارم سوار این کشتی بشم ولی پول ندارم اگه سواری میشم دیگه ناروشام اصلا نمیتونم خب آرمان تیکتت هم گرفتی ببینم چند شد 129 کرون دانمارک آقا این چیز جالب که هست اینه که گوگل اصلا خودش براتون حساب میکنه و فقط کافیه که 129 کرون دانمارک رو وارد کنید 17 یورو 30 سنت 17 یورو 30 سنت پولش وای دهنت سرفیکشو میگردی رفت تو پاچم حسابی هم رفت تو پاچم ولی به جاش اشغال میکنی آرمان من میرم اونجا اشغال میکنم یه روزی همه اینا برات خاطره میشن بعد پیش خودت فکر میکنی پیرمردی 90 سالته رو تخت مرگت نشستی پیش خودت میگی من کوپنهاگن رفتم چرا سوار این کشتی نشدم من الانم کشتم رو تخت مرگ واقعا میگی چرا سوار این کشتی نشدم ببین میرم برات فیلم میگیرم ببینی عشق کنی آفرین تو کجا میری من همین دور برا میشینم کفتر بپرو آفرین کفترم اینجا داره میرم کفتر برو خوش بگذریم تیکتو خراب نکن درت اینه اوکی آقا برو ببینم خب بچه‌ها تا جایی که تونستم گردنشو بار کردم که ذره بهش خوش بگذره دلت سرویس 17 یورو خورده پول دادی این چالشو میوازی دیگه آرمان یه ذره بدجنسانه عمل کردم بچه‌ها ببخشید یعنی گردنشو بار کردم بره سوار این کشتی بشه ولی خب تقصیرم ندارم دیگه صبونه من گرون بود اگه صبونه من ارزون بود من میتونستم برم سوار بشم اومدم اینجا بشینم این پرنده‌های دایوس همه جا رو گند زدم بهش به جز این قسمت اینجا فقط ما به حواسم باشه پام به نخوره وگرنه بالاش که تمیزه خب بچه‌ها ما تیکتمون دستمون آماده است بریم من بشینیم اینجا برای خودمون یه چیل ریز بکنیم تا مردم آماده بشن که حرکت کنیم بریم کل کوپنهاگن رو با این کشتی که توی رودخونه‌های کوپنهاگن رد میشه رو بگردیم هرچند من زبونشون رو نمیفهمم چون قراره به زبون دانمارکی برای آدم توضیح بده که نمیدونم اینجا ساختمون فلانه اینجا ساختمون فلانه هیچی نمیفهمیم فقط میتونیم ببینیم بچه‌ها بریم که وارد کشتی بشیم خب بچه‌ها ما وارد کشتی شدیم بریم یه جای خفن رو پیدا کنیم همینجا یه جایی برای خودمون میشینیم دیگه بریم بشینیم این گوشه بچه‌ها ما نشستیم داخل کشتی منتظریم که کسایی که بلیط خریدن بیان سوار بشن و حرکت کنیم let's go آرمان هم داره میره منم همچنان اینجا نشستم و یخ زدم تفاوت من و آرمان اینه که آرمان روی کشتیه و کشتی داره روی آب تکون میخوره تفاوت من هم اینه که من لب آبم و آبی که این زیر پامه داره تکون میخوره خیلی جمله سنگینی بود میدونم Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the آقا آرمان داره رو کشتی برای خودش اشغال میکنه منم اینجا با این دوستم داریم آهنگ آنچلی گوش میدیم ما با هم فرق داریم آقا یه چیز بهتون بگم توف به این زندگی که توی دانمارک تاکسیاشون مرسدس بنزه بعد من تو ایران بودم آرزوی پراید داشتم هی کار میکردم این پراید هی گرون میشد آخر سر دیگه پرایدم نتونستم بخرم ناامید شدم از ایران زدم بیرون توف تو این زندگی
بچه اینجا رو پیدا کردم، 2 نفر اینجا نشسته بودن، الان خالیه و این زیر یه دونه شوفاژ است. وای خیلی گرمه، خیلی گرمه. 1 or 2, maybe 3 years I've been feeling nothing at all, but then I saw your face lighting up my space. Got me going like بچه بعد از یه عالمه گردش با این کشتی تفریحی داریم برمیگردیم به سمت اسکله که پیاده‌مون کنه و بریم سمت مهران ببینیم کجاست. بچه ما داریم پیاده میشیم. این قسمتی که مردم داخل شیشه داره اینا خیلی گرم بود، همونطور که بهتون گفتم اون قسمت شوفاژ داره. مرسی آقای راننده، مرسی آقای راننده، سلامتی آقای راننده، سلامت. Thank you. آقا آرمان هم اومد. آرمان چطور بود؟ خیلی خوب. دستات یخ زد. یخ دستای منم یخ دستم زده. رو. ولی داخلش که گرم بود. داخل اون قسمتی که شیشه‌ای بود داره خیلی گرم بود، شوفاژش قشنگ دستمو میچسبوندم به شوفاژ، ولی نه ولی خدایش خوش گذشت. میارزید بچه. ببین به منم خیلی خوش گذشت. اینقدر من آب و کبوتر نگاه کردم دیگه تا آخر عمرم نیاز دارم به کبوتر نگاه کنم. تفریح آخه اینقدر ارزون. نشسته بودم کبوترها میومدن سمتم. دیگه چی از این بهتر؟ کبوتر بازی تو حداقل اروپا. 4 تا دون پرت می‌کردی سمتش. یه ایرانی باید همیشه اصالتشو نگه داره. هر جا که ما رفتیم باید کبوتر بازی کنیم. ما بچه پایین شهری. آقا بریم برای یه نهار. نه تو هم گشنته؟ بریم برای نهار. خب آقا ما یه جای خیلی مناسب پیدا کردیم با آرمان و ماشینم گذاشتیم توی شارژ بشه برای خودش و بریم سمت یه رستوران پیدا کردیم که قیمتاشو اصلا چک نکردم، از قبلم ندیدم. یه رستوران پیدا کردیم که همینجوری تو خیابون دیدیم. با چش رد شدیم دیدیمش. آفرین با چشم چک کردیم. آقا اینم از رستورانی که ما می‌خوایم بریم، اسمش چیه؟ رستوران ماماس پیتزا اینا، ولی بهش میاد خیلی با کلاس گرون باشه. بریم ببینیم دیگه چی میشه. لیتس گو. بیا من افتتاحش می‌کنم. آقا رستوران تعطیل بود. تو رو زایه نشده بود. یارو نشسته بود خودش داشت غذا می‌خورد. بعد تا وارد شدم گفتم تعطیلیم وات دفاس. ولی اینجا رستوران زیاد داره. بذاریم یه رستوران دیگه. بچا آرمان خودش رو دیده ذوق کرده اینجا. خیلی هم شبیه ولی موهای اون سفیده. شبیه چیزه هری پاتره. این شبیه هری پاتره. دیگه اینکاش هری پاتریه دیگه. بریم با این هری پاتر فکر کنم ندیده تا الان. آقا ما یه خیابون پیدا کردیم انگار رد لایت آمستردام، خیلی خفنه. یه 100% فکر کنم یه مغازه رستوران یه چیزی اینجا پیدا بشه. تا الان که هر رستورانی داریم میریم یا بسته است. بریم شاورما نوشته. آره کجاست جلو؟ اون جلو هم چینی نوشته. چینی هم میتونیم بریم. نه میریم و کوسه موسه میدن میخوریم. ببینیم اینجا. بابا کوسه خوشمزه است دیگه. یه دونر هم داره خوبه. آقا بریم پایم. بریم این رستوران شاورما. تا اینم از قیمتا و منوشه که من فکر کنم شاورما ساندویچ رو بگیرم. قیمتش هم 60 کرون میشه. آرمان هم همین الان بالا رفته دستشویی. نمیره که من چیزی سفارش دادم. بعد نوشیدنی هم نمیگیریم. بچا آب که تو ماشین هست کافیه. نوشابه اینا خیلی ضرر دارن. آقا اینم از سفارش من با کارت حساب کردم. آرمان هنوز توالتی نمیدونم چیکار میکنه. اما برو سفارش بده. من سفارش دادم. هر چی خاصی سفارش بده. چقدر سفارش دادی؟ چی سفارش داری؟ داری دیگه. من یه چیز سفارش دادم. آقا غذای منم اومد. بذار میشیم گوشه. چقدر کوچیک لامصب. شبیه همبرگرای مکدونالدز خیلی ریزه. ولی مهم نیست. همین برای نهار کافی دیگه. من بعد وزنمو کم کنم. سال دیگه انسانم خود طبیعت بعد با سیکس پک بیام. آرمان بگو ببینم چه گرفتی؟ خب میبینم که تو یه دونه دونر گرفتی. دونر نیست. این شاورمای چی کار داری؟ تو چی گرفتی؟ من یه درومشو گرفتم. چند با درآمد؟ 78 کرون. خیلی خوب بود. بزن کارش. بر من گرونتر شد. آره کاملا جدی. ببین بهت میگم فکر کنم خودت فهمیدی ولی برای من شد 60 کرون. اونجا نوشته بود دیدم. آقا فکر کنم معلوم باشه که برنده این چالش چیه دیگه. یه گاز زمینم چطوره؟ خوبه؟ آقا من این تیکه از گوشتشو برداشتم. بد نیست. شاورما همیشه خیلی خوشمزه است. ساندویچ رو ببینید پر از گوشته. قبول دارید؟ آره خیلی. یعنی واقعا همین اگه تو برلین می‌خریدیم نصفش سالاکی. آقا ببینید واقعا این مغازه شاید قدیمیه. اولیش فکر کنم همین فروشنده است. اینجا داشته شاورما می‌خوره. فکرشو کردی؟ فکر کنم رئیس جمهور اینجاست. نه بابا رئیس جمهور با این خودشه فکر کنم. این یارو همین فروشنده است. سنش رفته بالا. میگم یعنی همونی که اونجا واسه لباس سفید تنشه. آقا یه نکته‌ای که من بهش پی بردم ما الان توی دانمارکیم، توی پایتختشیم. ولی شیرینی دانمارکی ندارن. همشون کوبسونت و اینجور چیزا دارن. اون شیرینی دانمارکی که تو ایران به ما میفروشن و باور کنید اون دانمارکی نیست. ما بهش میگیم دانمارکی به احتمال خیلی زیاد. اما ولی خدایش خیابون خیلی خفن یا. بعد الان که مثلا داریم میبینیم این شهر زنده است این موقع شب. چون معمولا هر جای اروپا شما برید، حالا قسمت شمال اروپا، یه ذره هوا تاریک میشه همه میرن خونه میخوابن، ولی اینجا نه. اوه ببین چی پیدا کردیم. آقا بهش
سفارش میاد رستوران خیلی خفنی باشه. آبا من غذامو اینجا سفارش میدم. چرا هر جا من میخوام سفارش بدم تو هم میدی؟ تو میخوای اینجا سفارش بدی؟ اینجا هم تو کافه من میخواستم برم تو رو خود تو اشکال نداره، هیچ تو هم مشکل برو. نه برو الکی میخواد جو یاد بده. از اینجا رسون. برو من اینقدر پول برام مونده هر جا برم اوکی هست. چقدر برام مونده؟ من بهت میگم تو هم بهم بگو شاید برات مونده. اوکی قبوله؟ بگو اوکی. اول کی شروع میکنه؟ تو بگو. 147 کرون. اوه دری سرویس برای تو تفریح نرفته این رفته کفتر پرونده دیگه تفریح دیگه کرده. به خدا تفریح. منم میتونستم برم وایسم اونجا کلامو بذارم 4 تا پولم گیرم ببین بیاد من دیگه صبحونه تفریح خوب دیگه. خوردم نهار من خوب بود. چیکار داری؟ چقدر برات مونده؟ 60 کرون. آقا بازنده این چالش مشخص شد. من اصلا شامم با 60 نمیخورم کرون؟ میرم تفریح میکنم. من همه چیز میتونم بخورم براش. با نوشابه بخور بره پایین. ببین میتونم بهت پول قرض بدم. نه مطمئنی؟ من گیو اپ نمیکنم. باش برو ببینم با 60 کرون چی میتونی بخری. اوکی منم اینجا غذامو سفارش میدم. خب آقا من دقیقاً یه دونه از اینا سفارش دادم ولی بهش گفتم اینا رو توش نریزه چون که نمیتونم از اینا رو بخورم. طعمش مثل طعم پیازه. آقا اینم از قیمتش 105 کرون بام در اومد. یعنی الان من 42 کرون دیگه برام مونده. بچه من الان حدود 60 کرون برام مونده ولی یه کاش پول داشتم از این منوی میگرفتم. حدود 140 تا پولشه ولی خب پولی چی ندارم. میتونم 2 تا از این کوبوسا هم بگیرم و یه کافی ولی خب اینا فکر کنم گرون در بیاد. آخه کی میاد کوبوسام بخوره با شام. من تصمیم گرفتم که بچه‌ها بیام به این مغازه. این مغازه حالت چینی داره. چاینی باکس میتونم بگیرم. فکر کنم 55 تا باشه. آره بریم که بگیریم دیگه چیکار کنیم چی پول نداریم. خب آقا ببینیم که آرمان چیکار کرده. ببینم چی گرفتی. من نودل سفارش دادم. تو هم مثل مال من گرفتی که. چی گرفتی؟ آره. من نودل و چیکن و از این پیاز سفالیا. فکر کنم میگوه. آقا غذای منم تقریبا فکر کنم مثل حالت غذای تو باشه. سنگین‌تره. برای من ولی قیمتش هم ارزون نبود. قیمتش 2 برابر قیمت مثلا یه چینا بوکس توی آلمان بود به نظرم. گوشتا رو می‌بینی آووکادو روشه. آووکادو. حتی یه ذره آووکادو به منم بده. حالا به غذا تو چند شد؟ 45 دهنش سرویس 45 کرون چقدر ارزونه. میدونی برای من چند شد؟ حدس بزن. 80 90 تا. 105 کرون. پول داریم دیگه. ببین ارزون‌تر هم بود ولی من گفتم بذارم بهترینش رو بگیرم. بچه‌ها رسیدیم به قسمت پایانی این ویدیو. آرمان بیا حساب کتاب کنیم که امروز ما با 50 یورویی که توی دانمارک داشتیم یعنی برابر با 373 کرون چقدر خرج کردیم. آقا اول از همه که من بهتون گفتم پول تیکت روزانه از این بودجه که داریم کم میشه که اون 80 کرون میشه و با اون تیکت روزانه شما توی 24 ساعت با قطار و اتوبوس هر جایی که دلتون بخواد میتونید برید. ولی خب ما امروز از ماشین استفاده کردیم ولی در کل پول اون تیکت روزانه از بودجه دوتا اون کم میشه. صبحونه تو چقدر شد؟ من 25 کرون. برای من شد 85 کرون. یارو بریم انداخت. اینجا من برنده شدم. بعد تفریح تو چقدر شد؟ 129 کرون. برای من شد 0 کرون. اشغال کفتر بازی بهترین تفریح دنیا. نهار تو چقدر شد؟ 78 تا. نهار من شد 60 کرون. چهار ما ارزونه رو گرفتم. و شام تو چقدر شد؟ شام منم شد 45 کرون. شام من بچه‌ها شد 105 کرون. پس با این وجود برای من تقریبا 42 کرون باقی میمونه و برای آرمان تقریبا 15 کرون. یعنی تقریبا برای من 5 یورو و 60 سنت باقی میمونه و برای تو 2 یورو و 2 سنت به اختلاف 3 یورو باختی. چه حسی داری؟ ای کاش نمیرفتم تفریح کنم. آقا هدف ما از گرفتن این چالش اینه که شما ببینید که توی پایتخت کشورهای اروپایی با 50 یورو چه کارایی میشه کرد و این چالش ما نیومدیم با 10 یورو 5 یورو یا با 100 یورو بگیریم. ما این مبلغ رو در نظر گرفتیم که خیلی منصفانه باشه که نیاز نباشه زیاد صرفه‌جویی کنیم نیازی هم نباشه که زیاد ولخرجی کنیم. دوستتون دارم بچه‌ها. عشق منیش بگید نظراتتون رو برام راجع به کوپنهاگن حتما بنویسید و تا ویدیو دیگه بای بای.